سلام به همه شما همراهان، مدیران فروش و استراتژیستای بازار. بیایید با یه حقیقت علمی شروع بکنیم. اکثر ما فکر میکنیم یه موجوداتیم که کاملا منطقیم که بر اساس ویژگی‌های فنی و قیمت میتونیم تصمیم بگیریم. اما واقعیت اینه که بخش بزرگی از تصمیمات خرید ما توی لایه‌های عمیق‌تر و غیر ارادی مغز دارن شکل میگیرن. توی دنیای فروش حرفه‌ای، به ویژه توی معاملات بزرگ، تفاوت بین موفقیت و شکست در دونستن ویژگی‌های محصول نیستش، بلکه در درک نیازهای پنهان و ترس‌های مشتریه. فروشنده‌ای که فقط حرف میزنه کالایی رو میفروشه، اما فروشنده‌ای که روانشناسی میدونه داره راهکار میفروشه. توی ویدیوی امروز ما وارد دنیای جذاب نوروسلینگ یا روانشناسی فروش میشیم. بررسی میکنیم که چطور میتونیم از محرک‌های ذهنی استفاده بکنیم تا نه تنها قرارداد رو ببندیم، بلکه رابطه پایدار و مبتنی بر اعتماد با مشتری بیایم و ایجاد بکنیم. بزرگترین مانع توی مسیر فروش حسیه که مشتری به اون فشار فروش میگه. وقتی مشتری احساس بکنه شما فقط دنبال چک بانکیشید، میاد یه گارد دفاعی میگیره. رهبرای فروش موفق و اونایی که میتونن موفق بفروشن، مدل ذهنی که ایجاد شده رو میان تغییرش میدن. اونها به جای فروش به مشتری به دنبال اینن که کمک به مشتری بکنن برای یه خرید درست. این یعنی بیشتر از اون که حرف بزنن سوال میپرسن، سوالاتی که دردا و چالش‌های واقعی مشتری رو میتونه بیرون بکشه و بعد باهاش همدلی میکنن به جای اینکه قرار باشه اصرار داشته باشن. درک بکنید که مشتری از چه چیزی میترسه. چه چیزی مشتری رو داره میترسونه؟ آیا از شکست پروژه میترسه؟ آیا از مثلا هدر رفتن بودجهش میترسه؟ و زمانی که شما این ترس رو درک بکنید، میتونید امنیت خاطر رو فراهم بکنید و از یک فروشنده به یه مشاور بسیار خوب با همین تغییر پارادایمه میتونید تبدیل بشید. برای اینکه ذهن مشتری رو به سمت پاسخ مثبت هدایت بکنید، باید از یک محرک‌های استفاده بکنید که مغز ما به طور غریزی بونا پاسخ میده. من 3 محرک روانشناسی برای نهایی کردن تصمیم رو میخوام بهتون بگم. اولی مورد محرک اقتدار و تخصصه. انسانا تمایل دارن از کسایی بیان خرید بکنن که اونها رو به عنوان مرجع و متخصص میشناسن. شما نباید فقط از محصولاتتون تعریف بکنید، باید نشون بدید که چالش‌های صنعت مشتری رو بهتر از خودش میشناسید. ارائه همین گزارش‌های تحلیلی، صحبت درباره روندهای بازار و نشون دادن تسلط فنی که شما الان دارید، شما رو تبدیل به یک فروشنده، یعنی از یک فروشنده عادی به یک مشاور استراتژیک میاد تبدیلش میکنه. بحث دوم محرک اثبات اجتماعی یا همون سوشال پروف. مغز ما برای اینکه بتونه ریسک رو کم بکنه به رفتار بقیه میاد نگاه میکنه. وقتی مشتری میبینه شرکت‌های مشابه یا برندهای معتبری که مثلا میشناسه از خدمات شما استفاده کردن و موفق هم شدن، بخش بزرگی از ترسش رو از بین میبره. یعنی دیگه همچین ترسی توی ذهنش ایجاد نمیشه. به جای ادعاهای بزرگ، بیاید داستان موفقیت مشتریای قبلی خودتون رو به تصویر بکشید، اونها رو روایت بکنید. اجازه بدید نتایج شما به جای شما حرف بزنه و به جای شما بفروشه. این میشه مهمترین محرک اثبات اجتماعی. و سومین مورد محرک کمیابی و ارزش زمانه. کمیابی به معنی تعداد کم یا تعداد محدود نیست. کمیابی توی فروش حرفه‌ای یعنی هزینه فرصت‌های از دست رفته. به مشتری نشون بدید که هر روز تأخیر توی استفاده از راهکار شما چه هزینه‌ای به سازمانش
تحمیل میکنیم. مثلا ممکنه شما مثلا بگی اگر از این محصول استفاده نکنید فلان مقدار از سهم بازار رو شما از دست میدی. مثلا از دست دادن سهم بازار خودش میتونه یکی از مهمترین محرک‌های کمیابی باشه، یا هدر رفتن منابع انسانی. اینا جزو موارد بسیار بسیار مهمی هست که این میتونه هزینه‌های بسیار زیاد رو به اون سازمان تحمیل بکنه. نشون بدید که این فرصت برای بهبود هست و این فرصت به هیچ عنوان همیشگی نخواهد بود. یادتون باشه فروش یه میدون جنگ به هیچ عنوان نیست، یه فرایند ایجاد ارزشه. روانشناسی فروش به ما یاد میده که اگه بتونیم اعتماد ایجاد بکنیم، ترس رو کم کردیم و تخصص خودمون رو اینجا ثابت میکنیم. مشتری نه تنها از ما خرید میکنه بلکه یه طرفدار وفادار برند ما میشه، به بقیه هم ما رو به راحتی معرفی میکنه. به عنوان یک تمرین عملی برای هفته آینده از امروز ازتون میخوام که توی اولین جلسه فروش خودتون سعی بکنید 80% زمان رو به شنیدن اختصاص بدید، ببینید چی دارن میگن و چی قراره شما بشنوید، چه کاری رو قراره انجام بدید. سعی بکنید حداقل 3 تا سوال بپرسید که با چرا یا مثلا چگونه یا چطور شروع بشه تا شما بتونید به ریشه نیازهای احساسی مشتریتون دست پیدا بکنید. وقتی نیاز واقعی رو پیدا کردید، راهکارتون رو به عنوان درمانی برای اون درد باید بیاید و ارائه بدید. ممنونم که همراه من در کانال محمود بیز در یوتیوب بودید. تا ویدیوی بعد همتون رو به خدای بزرگ میسپارم. شب و روز خوبی داشته باشید. خداوند یار و نگهدارتون.